ولی المؤمنین یا غایت آمال العارفین همه دستان رو بیارید بالا همه بالا یا قیاس المستقیمین یا قیاس المستقیمین قلوب الصادقین یادم اومد ای زهرا یربعینی که داری میری کربلا حرم سید شهدا وقتی میگی یا قیاس المستقیمین دلت به جایی میره کجا دلت میره ظاهر حرک نخواستیم پیتزا حرک ظاهر پیتزا میدن یه پیتزا استر میدم پیتزا میگیرم اینجا هم چی میدونم بخورم کجا برم؟ नहीं यार
شهید کربلا وای حسین کربلا बाबा ग्रीन पट्टियां ग्रीन पट्टी सब बाहर है ما يعطيك صور تحت صون جاي حدا صون عشان لك تعال ولا ميراندا ولا ميراندا هذا
मशी ठीक जा रही है बिल्कुल थके तो नहीं हो